و در آن ایامی که پادشاهی در اسرائیل نبود، مردی لوی زاده در اقصای کوه افرایم سکونت داشت و زنی سوریه از بیت لحم یهودا برای خود گرفته بود و سوریه او از او قهر کرده از پیش او به خانه پدر خود به بیت لحم یهودا رفت و در آنجا 4 ماه بماند. و شوهرش برخاسته از پشت وی رفت تا که دل ورا یافته ورا نزد خود برگرداند و نوکرش و یک جفت خرش همراه او بود. وی او را به خانه پدر خود آورد و پدر زنک او را دیده با خرسندی او را پیشواز گرفت و پدر عروسش یعنی پدر زنک او را نگاه داشت و او 3 روز پیش وی ایستاد و خوردند و نوشیدند و در آنجا شب را گذرانیدند. و در روز 4 آنها بامدادان بر محل بیدار شدند و او برخاست تا که روانه شود. و پدر زنک به دامادش گفت دل خود را با لقمه نان به قوت نما و بعد روانه شوید. و هر دو نشسته یک جای خوراک خوردند و نوشیدند. و پدر زنک به آن مرد گفت لطفاً امشب در همین جا بمان تا دلت شاد گردد. و آن مرد برخاست تا که روانه شود. ولیکن پدر عروسش از او بسیار خواهش نمود و او مانده شب را در آنجا گذرانید. و در روز 5 او بامدادان بر محل بیدار شد تا که روانه شود و پدر زنک به او گفت لطفاً دل خود را با قوت نما و تا گشت پیشین تأخیر کنید. و هر دو خوراک خوردند. و آن مرد برخاست تا که روانه شود، خودش و سوریه‌اش و نوکرش. و پدر عروسی او پدر زنک به او گفت اینک روز به غروب نزدیک می شود، لطفاً امشب بمانید. اینک روز تمام می شود، شب را در اینجا بگذران تا دلت شاد گردد و فردا بر محل بیدار شده راه خود را دوام خواهی داد و تو به خیمه خود خواهی رسید.